ما راه رفتن را با زمین خوردن می‌آموزیم. اگر هرگز زمین نخوریم هیچ وقت قادر به راه رفتن نخواهیم بود. ممکن است مسئول زمین خوردن خود نباشیم، اما مسئول برخاستن خود هستیم. یکی از بهترین تفریحات انجام کار پی ممکن است. در مسیر سربالایی به منظره بالای کوه فکر کنید. کوکاکولا در سال اول تنها 25 بطری فروخت. به جای دلسرد شدن تلاش کن. اگر جاده‌ای پیدا کردی که هیچ مانعی در آن نبود، به احتمال زیاد آن جاده به جایی می‌رسد. مکس کار، نفس بکش. اگر باید گریه کنی این کار رو بکن، اما هیچ وقت ناامید نشو و به راحت ادامه بده. اگر می‌خواهی خواب‌هایت تعبیر شود، اول باید بیدار شوی.